هرچی کباب تا حالا تو عمرت خوردی و بذار کنار. میخوام یه کبابی بهت یاد بدم که با هر گازش عمق بهشت رو تجربه کنی. وای از مزه این کباب، وای از طعم این کباب. همین اول کاری دکمه سیوشو بزن. این کباب انقدر خوشمزه است که عاشقش میشی. به خدا واسه بقیه هم بفرست که سفره بقیه رو رنگین تر کنی. پیاز و سیر رو رنده کن، فلفل دلمه و ریز خورد کن، جعفری رو ساتوری خورد کن، آب سبزیجات رو قشنگ بگیر. فقط آب سبزیجات رو دور نریز یا چون بهش احتیاج داریم. به گوشت چرخ کرده اضافه کن، ادویه اضافه کن و خوب ورز بده. بعد از اینکه ورز دادی کبابتو کف مایتابه پهن کن، سرخ کن، گریل کن. این کباب رو روی زغال هم میتونی کباب کنی. و بعد پیازتو ساتوری خورد کن، بهش جعفری خورد شده و سماق اضافه کن و گوشتت که آب انداخت به آب سبزیجاتت اضافه کن رو به گوجه سرخ شده. بعد این سس رو بریز وسط نون، هر نونی که داری. کبابتو بذار وسطش، پیاز و جعفری که مزه دار کرده بودی هم بذار وسطش. دیگه واویلا.